به نام خدا، با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که حالتون خوب باشه و در پناه ایزد حق باشید. با برنامه ورزش در یک کلمه در یک ساعت آینده در خدمت شما بزرگواران هستیم. به هر حال همونطور که میدونید ابهام و تردید در رابطه با رفتن یا نرفتن تیم ملی فوتبال به جام جهانی شدت گرفته. اختلافاتی هم بین وزارت ورزش و جوانان و فدراسیون فوتبال وجود داره که آیا این تیم بره. گویا وزارت ورزش و جوانان مخالف رفتن تیم ملی به مسابقات جام جهانی است، اما فدراسیون فوتبال و شخص مهدی تاج بسیار مصر هست که این تیم اعزام بشه و همین هم باعث یه سری اختلافاتی شده که به هر حال این تیم چگونه و با چه تدارکاتی به ایالات متحده آمریکا سفر بکنه و با توجه به اینکه هیچ چیزی قابل پیش بینی نیست در ایالات متحده آمریکا. ممکنه تیم ملی با توجه به اینکه در درون خود ایالات متحده آمریکا ترامپ یک جورایی محبوبیت خودش رو از دست داده و بسیاری از فعالان ضد جنگ در ایالات متحده آمریکا بسیار الان نقش آفرینی برجسته‌ای رو انجام میدن، ممکنه از تیم ملی فوتبال استقبال هم بشه. اما با توجه به خیلی انبوه مخالفان جمهوری اسلامی که اکثراً ایرانی هستند و در ایالات متحده آمریکا زندگی میکنن، اینجا هم یک سرنوشت نامعلومی وجود داره. مهدی تاج شرایطی رو برای فیفا مشخص کرده که طبق اون شرایط ما حاضریم بیاییم وارد خاک ایالات متحده آمریکا بشیم. آیا فیفا مجاب هست که این شرایط رو بپذیره؟ یعنی اینکه هیچ شخصی حق نداره با غیر از پرچم جمهوری اسلامی در ورزشگاه حضور پیدا بکنه، یا به هر حال یه سری آزادی هایی رو به افراد میدن که هر نوع پرچمی رو که دلشون میخواد در دست بگیرن و بیان و شعارهای علیه تیم ملی و یا علیه جمهوری اسلامی سر داده نشه؟ آیا با توجه به آزادی بیانی هم که وجود داره، آیا چنین چیزی امکان داره؟ ما امکان این موضوع رو در جام جهانی قطر دیدیم که خب فیفا اومد جلوی ورود پرچم‌های غیر از جمهوری اسلامی رو گرفت، جلوی بسیاری از شعار دادن‌ها رو گرفت. از همین الان در قطر خب شاهد بودیم که برخی از اتباع کشورهای دیگر هم می اومدن برای تشویق تیم ملی که بسیار جای بحث داشت، که بسیاری میگفتن و حقیقت هم همین بود که اینها به نوعی اجاره‌ای بودن و اصلا سررشته‌ای هم بندگان خدا از فوتبال نداشتن. کارگران پاکستانی و افغانی و بنگلادشی و فیلیپینی بودن که در قطر کار میکردن و وارد ورزشگاه میشدن و پرچم‌های جمهوری اسلامی رو اونجا به اعتزاز در می آوردن. اینجا هم آیا جمهوری اسلامی چنین تمهیداتی رو میتونه بیاندیشه و باعث بشه که به افراد با پرچم‌های جمهوری اسلامی، بخصوص افراد اتباع دیگر کشورها رو وارد کنه و به هر حال اون سیاست‌هایی که دونالد ترامپ در رابطه با جام جهانی داره پیاده میکنه؟ ترامپ قاعدتاً همه ما میدونیم که فردی بسیار بسیار عجیب و غریب و هیچ گونه تصمیم گیری هاش و اون اقداماتی رو که انجام میده نه غیر قابل پیش بینیه و کاملا هم روز به روزش متضاده. یعنی امروز اگر یک حرفی میزنه فردا ممکن حرف خودش رو نقض بکنه و حرف دیگری رو بزنه و هیچ چیزی رو در رابطه با اون چی که میگه خودش هم بهش پایبند نیست و خودش هم به حرف خودش اعتمادی نداره، چه برسه حالا دیگر افرادی که در ایالات متحده آمریکا زندگی میکنن. اخیراً هم اعلام کرده که تماشاگران کشورهای آفریقا رو اجازه نمیده وارد عرضم به خدمت شما خاک ایالات متحده آمریکا بشن و این خب جای بسیار بسیار سوالات زیادی رو به وجود بیاره. در کنار اون بارسلونا، تیم بارسلونا 3 هفته قبل از پایان بازی‌های لالیگا قهرمان شد
و در جشنی که در خیابان‌های بارسلونا برگزار شد و اتوبوسی که حامل بازیکنان بود یه جورایی خودش خبرساز شد. یامال بازیکن جوان تیم بارسلونا در این مسابقات پرچم فلسطین رو حمل می‌کرد در حمایت از مردم فلسطین و این هم یکی از اون سوژه هایی شد که بسیار در رسانه‌های اسپانیا مورد توجه قرار گرفت و حتی رسانه‌های دنیا هم به اون پرداختن که یامال اینگونه اومد و این اقدام رو انجام داد در حمایت از مردم فلسطین. تیم ملی در شرایطی تیم ملی فوتبال ایران در شرایطی در این بحران و گرفتاری گیر کرده که تا حالا هیچ بازی تدارکاتی هم نداشته و فقط بازی‌های درون اردویی با خودشون به هر حال تقسیم میشن به 2 تا تیم و با هم دیگه بازی میکنن. یه جورایی به هر حال آدم دلش هم میگیره که شرایط چگونه باعث شده که اینها اینقدر منزوی بشن و هیچ تیمی هم حاضر نیست امروز با تیم ملی بازی بکنه و با هر کشوری هم که مذاکره میکنه حتی تیم‌های درجه 2 و درجه 3 هم حاضر نیستن با تیم ملی بازی کنن. خب با هم در همین حد بسنده میکنیم در خدمت جناب محمود ابراهیم زاده بازیکن و پیشکسوت اسبق تیم ملی فوتبال هستیم. جناب ابراهیم زاده عزیز خوش آمدید. برنامه ما دیگه به هر حال سه‌شنبه‌ها هر هفته این ساعت پخش میشه. اینجا هم خدمت بینندگان بگم که میتونن از طریق پیام رسان واتساپ پیام بدن به برنامه ما. پیام هاشون اینجا قطعا خونده خواهد شد. خب محمود جان از همین اختلافات شروع بکنیم، به اختلافی که بین فدراسیون فوتبال و وزارت ورزش هست در رابطه با رفتن یا نرفتن تیم ملی به جام جهانی فوتبال. به نظر شما بالاخره این اختلافات از کجا نشأت میگیره و سرانجام چی میشه؟ آیا واقعا اینها میرن یا نمیرن؟ به نظر شما و دیدگاه شما رو جویا میشه. درود به شما جناب سوری و درود به همه بینندگان برنامه شبکه کلمه. به خصوص اگر اینترنتی در ایران وجود داشته باشه، ایرانیای داخل کشور. آقای سوری، این جریان رفتن و نرفتن تیم ملی ایران به جام جهانی در چند مورد میشه بهش نگاه کرد. یک، میشه گفت که این در واقع تقابل 2 قدرت، یک افراطیون و کسانی که یعنی در واقع سازمان ورزش و فدراسیونه که فدراسیون خب به دلایل خاص خودش بخواد یک کارنامه ورزشی برای فیفا داشته باشه، یک کارنامه با اعتبار برای فیفا داشته باشه که بگه من مسئول تصمیم گیری هستم در فوتبال، نه دولت و نه حکومت. و از یه طرف هم خود ورزش ایران، سازمان ورزش میخواد خودش نشون بده، بگه نه حرف ماست و نه حرف فدراسیون کی باشه. این مسئله اصلی که باعث شده که مثلا الان اینا سر دوراهی قرار گرفتن و هیچ کس نمیدونه رفتن و نرفتن تیم ملی انجام میشه یا نمیشه، چه خواهد شد. حالا بگذاریم از اون طرف که فیفا یه سری جرایم براشون گذاشته که اگر تا یک تاریخ خاص اینا میتونستن انصراف بدن و الان دیگه دیر شده و نمیتونن، جریمه میشن و حتی تبعات بدتری در آینده برای جام جهانی و شرکت در تورنمنت جام جهانی خواهد داشت براشون. و حالا دیگه این حول و حوش حاشیه‌های دور زمین چه اتفاقاتی خواهد افتاد که به نفع یا به ضرر فدراسیون باشه، اون دیگه شما بهش اشاره کردین و قبلا هم ما در جام جهانی قطر از این مسئله تجربه کرده ایم و میدونیم که 100% مردمی هستن که میخوان بر علیه حکومت جمهوری اسلامی شعار بدن که حالا فوتبال نماینده اونا محسوب میشه و بر علیه این تیم فوتبال شعار خواهند داد. و از یه طرف هم فیفا مجبور میشه، یعنی در واقع ملزم هست که اصول امنیتی تیم‌های شرکت کننده رو تضمین بکنه، حالا چه در فرودگاه، چه ورودشون، چه در هتل و حتی در استادیوم.
اگر بخواد که مثلا بگن که فقط باید پرچم جمهوری اسلامی باشه، پرچم دیگه نباشه، که معمولا دولت ایران نمیتونه بگه گروه های خاص اجتماعی دیگه آمریکا یا دگراندیشان نباید پرچم داشته باشه. نه، این حرف رو نمیتونه بزنه، که ما اینکه نمیتونه بر علیه اون فستیوال رو که میخوان انجام بدن حرکتی نتونست بکنه، در واقع بازنده اون پیشنهادم شد. ولی در رابطه با پرچم خود ایران حق اینو داره که مثلا بگه که من این پرچم من نیست و پرچم ما اینه، یا سرود ملی ما اینه. متوجه میشه؟ یه همچین چیزی شاید بتونه این بخشا به نفعش بگیره، وگرنه کلا قوانین فیفا اونجوری نیست که بخواد بیاد هر چی که فدراسیون ایران بخواد انجام بده. حالا اون دیگه بستگی، البته یه طرف قضیه هم هست که اونایی که تصمیم گیرنده های فیفا به چه صورت و کیا هستن که میخوان این تصمیم رو بگیرن که این بشود یا نشود، چه چیزای انجام بشود و چه کارهای انجام نشود. دیگه بستگی داره به آقای اینفانتینو که هم یه دستش تو دست ترامپ، هم یه دستش تو دست جمهوری اسلامیه. در واقع هم شریک دزد و هم رفیق قافله است. بله، بسیار عالی. حالا خیلی جالبه همونطور که میدونیم شرایط کلی دنیا، حتی خود خاورمیانه به طریق اولا بسیار مبهم و پیچیده است و در درون ایران که دیگه اصلا وضع واویلاست و هیچ کس نمیدونه فردا چه اتفاقی میفته و همه چیز در یک بلا تکلیفی بسیار بسیار رعب‌آوری فرو رفته و این بلا تکلیفی شاید روح و روان بسیاری از مردم رو درگیر کرده. یعنی اینکه شما الان نمیدونید جمهوری اسلامی با ترامپ توافق خواهد کرد یا نه، جنگ می شود یا نمی شود، سرانجام این جنگ چه اتفاقی قراره بیفته، جمهوری اسلامی در مقابل خواست مردم بالاخره کوتاه میاد یا نمیاد. حالا این رو بیایم تو ورزش تعمیم بدیم که آیا تیم ملی به جام جهانی میره یا نمیره. یعنی اینقدر اوضاع پیچیده و ضد و نقیض هم دیگه شده که هیچ چیزی قابل پیش بینی نیست و واقعا اصلا شاید در هیچ دوره‌ای شما اگر نگاه بکنید، شاید ما حالا در طول عمرمون ما همچین چیزی رو، همچین پدیده هایی که امروز به وجود اومده و بخصوص حالا پدیده مثل ترامپ رو تجربه نکردیم توی دنیا. مثلا شما حالا علت در هم ریختگی دنیا هم برمیگرده به بخشی از همین سیاست های در هم بر همی که خود ترامپ داره و عجیب غریبتر از همه اون تصمیماتی که داره میگیره و هیچ کس نمیدونه که فردا میخواد چی بگه یا شب میخواد چی بگه، اینا بماند. حالا سوال من اینجاست که آیا جمهوری اسلامی اگر حاضر بشه در جام جهانی میتونه از این مسابقات به نفع ایدئولوژی خودش استفاده کنه یا نه؟ من فکر نمی کنم یعنی ورودش به تورنمنت یا عدم ورودش بخواد هیچ تأثیری مثبت یا منفی در ترویج ایدئولوژیش یا بار ایدئولوژیکیش داشته باشه، به هیچ وجه من الوجود. چون الان دیگه از اون مسئله گذشته، دیگه الان فاز ایدئولوژی مذهبی در اکثر کشورها دیگه گذشته. کسی زیاد بها نمیده به این موضوع، به غیر از درصد کمی از کسانی که خب تو امریکا هم وجود داره، طرفداران ترامپ، یا توی اسرائیل هم وجود داره، توی همه کشورها الان وجود داره یه بخش کمی که هنوز با مسجد و کلیسا دارن شب و روزشون میگذرونن. ولی در رابطه با این فوتبال دیگه الان من فکر نمی کنم مثلا بازیکنی یا مربی یا تیم بخواد بیاد از داشته های ایدئولوژیکی مذهبی یک کشور تأثیر پذیر باشه یا بخواد دستوری بگیره، عمل کردی بخواد انجام بده یا نه. در هر صورت نه، جواب اینه که هیچ بهره ایدئولوژیکی برای این حکومت یا برای تیم ملی فوتبال ایران نخواهد داشت. چون در واقع این یک شوکیس فوتبالیه، هرچند که الان از مرز فوتبال گذشته و خط قرمزایی هم
رد کردن، ولی خب به دلیل چندگانگی این استانداردهای فعلی فیفا و دولت‌های حاکم بر جامعه حقوق بشر و جامعه جهانی خیلی چیزها رو زیر پا گذاشتن و تبعیض نژادی الان ترویج داده شده و امکان داره بتونن یه تغییر تحولاتی در امور سیاسی و خواسته‌های سیاسی خودشون انجام بدن، ولی نه ایدئولوژیکی. صدای آقای ابراهیم‌زاده رو یه لحظه از دست دادم. الان خب من یه لحظه صداتون رو از دست دادم، حالا دوستان تنظیم میکنم ببینم مشکل چی هست، ولی به هر حال میگم شرایط بسیار پیچیده ایه و اینکه آیا رفتن به جام جهانی میتونه به نفع جمهوری اسلامی باشه یا به ضررش باشه، این خودش جای بررسی های زیادی رو داره که آیا به هر حال این اختلافاتی هم که در درون خود حاکمیت جمهوری اسلامی سر رفتن و نرفتن به جام جهانی هست نشأت گرفته از همین تفکراتی است که در بین جامعه وجود داره. ولی اون چی که خیلی خیلی حائز اهمیت هست محمود جان، اینکه امروز مردم ایران خیلی، حالا ما رصد میکنیم دیگه، میبینیم خیلی همچین شور و اشتیاقی مانند گذشته بخصوص از جام جهانی قطر به این ور دیگه وجود نداره که اصلا براشون هم مهم نیست، چون الان اولویت های زندگی مردم فرق کرده. امروز اولویت زندگی مردم واقعا سفرهشون شده که خالیه، سفرهشون شده که ربوده شده، اون چیزی که در سفره داشتن اینها اولویت شده و قاعدتا اون نگاه دیگه وجود نداره. شما داشتید میگفتید محمود جان، شما ادامه صحبت های شما رو میشنویم اگر صدا درست شده. من نمیدونم تا کجا صدای من رو شنیده بودیم، من نمیدونم تا که بتونم ادامهش بدم. خواهش. الان صدای من رو دارید شما؟ دوستان میگن محمود جان صدای شما توی به حساب در پخش مشکلی نداشته، فقط من نمیشنیدم. اوکی. حالا پس چون نمیخوام تکراری باشه، ببینید آقای سوری، طبیعتا این ورود به جام جهانی برای مردم ایران در حال حاضر هیچ اولویتی که نداره، هیچ تاثیر مثبتی هم نخواهد داشت. چون اولویت در حال حاضر مسائل معیشتی مردمه و ولی برای خود حکومت یک نوع خودسازی و در واقع نشون دادن این که ما هنوز هستیم، استقامت کردیم و مقاوم هستیم، پایدار هستیم و همه برنامه‌هامون هم بر اساس همون استانداردهای کاری روزانه داره انجام میشه. فوتبال هم یکی از اوناست و تیم فوتبال هم داره میاد توی جام جهانی بدون در نظر گرفتن مسائل سیاسی و غیره. این به نظر من خواسته حکومت ایران برای این ورودش به جام جهانی، چون نمیخواد بیرون بشینه که فردا مثلا بخشی از این قدرتش کاسته بشه بگن که جام جهانی فوتبال تیم ایران رو پس زد و به نوعی به خاطر مسائلی اجازه نداد وارد بشن. خب یه شکست محسوب میشه برای اهداف سیاسی حکومت ایران، وگرنه به لحاظ ورزشی که گفتم که هیچ دیگه دست خود ورزشکارها چیزی نیست. خیلی کشورهای دیگه هستن که تیم‌های خیلی خوبی دارن ولی نتونستن تو جام جهانی شرکت بکنن، مثل ایتالیا که 4 بار قهرمان جام جهانی شده ولی الان حدوداً 3 سال یا 3 سال پیاپیه که نتونسته وارد جام جهانی بشه. خب این فرق میکنه با مثلا یک تیمی مثل ایران یا یک تیمی مثل نایجریه یا یک تیم آفریقایی یا آسیایی که مثلا هر از گاهی میاد توی جام جهانی و هر از گاهی دیگه نمیتونه بشه. این تاثیرگذاری نخواهد داشت به لحاظ ورزشی. بله بسیار عالی. حالا صحبت از کشورهای آفریقایی کردید. اخیراً یه خبری رو خوندیم که خب بسیار نگران کننده بود. یعنی خبری بود که
نشأت گرفته از اون نوع نگاه شاید ضد انسانی و نگاه راسیسمی دونالد ترامپ بود که اومده بود اعلام کرده بود که هیچ کشور آفریقایی نمیتونه هواداران خودش رو وارد خاک ایالات متحده آمریکا بکنه. یعنی حالا خیلی جالبه حالا چرا آفریقا رو انتخاب کرده و حتی اشاره هم به برخی از کشورهای خاورمیانه از جمله ایران هم داشته که ایرانی هم نمیتونن ورود پیدا بکنن برای تماشای بازی‌های جام جهانی. این بازخوردش در جامعه آمریکایی واقعا از دیدگاه شما چگونه بوده و آیا ترامپ میتونه با توجه به اینکه به هر حال میزبانی جام جهانی مربوط به تمام دنیاست، یعنی کسی که میزبان جام جهانی است یعنی یک جورایی پذیرفته تمام تبعات اون رو، تمام اون اشکالی که در جام‌های مختلف جهانی برگزار شده همه رو قبول کرده. آیا اولا ترامپ چنین قدرتی رو داره و ثانیاً اگر چنین تفکری بیاد به اجرا در بیاد واکنش‌های احتمالی جامعه آمریکا نسبت به این موضوع به نظر شما چگونه خواهد؟ آقای سوری، این مسئله امروز ممنوعیت ورود کشورهای 20 از کشورهای حالا جهانی اسمش بذاریم مخصوص این فیفا نبود، مخصوص این بازی جام جهانی نبود. از شروع اول ریاست جمهوریش که شروع شد در 100 روز اول بحث بیرون کردن اخراج مهاجرین بود که چیزی حدود چند میلیون نفر از این مهاجرین رو گرفتن و در واقع قانونی و غیر قانونی رو هر چی دستشون رسید در خشک گرفتن و بیرون کردن و خود به خود به بهانه‌های تروریسم، به بهانه‌های غیر قانونی امثال هم اون خود ترامپ اعلام کرد، میگفت که من برای مهاجرت مردم دنیا به امریکا از نژادهای سفید پوست مثل نژادهای مثل هلند و نمیدونم اسکاندیناویا و امثال هم میخوام بیان توی امریکا، نه سیاهان آفریقایی. این صحبت اول خود ترامپ در اوایل، یعنی اون 100 روز اول ریاست جمهوریش بود و بعد از که جریان فیفا پیش اومد با این مقوله روبرو شد که اگر این کار بکنه مجبور میشه به این مهاجرین جا بده و راه بده و برگردن و مجددا همون میشه که در واقع نمیخواسته انجام بده، بر علیه عملکرد خودش میشه. و این در واقع الان سیاست دوگانه، استانداردهای دوگانه قانون اساسی امریکا به دست ترامپ داره چیز میشه، انجام میشه که خود کلن مخالف اصل 14 قانون اساسی خود امریکاست، چون اصل برابریه، اصل عدم تبعیض بر دیگرانه. شما نمیتونید به لحاظ فیفا هم ماده 4 حقوق بین المللی سازمان جهانی حقوق بشر، اعلامیه حقوق بشر گفته که اصل برابری و تبعیض نژادی نمیتونه این کار بکنه که مثلا بیاد یک سری کشورها رو که خودش گفته 20 تا از کشورها هستن که من جمله ایران و هایتی و سومالی و سنگال و ساحل عاج و چند تا دیگه هم هستن، خیلی هستن، اینا نمیتونن هوادارانشون بیان اینجا بازیشون ببینن. این دقیقاً برخلاف استانداردهای فیفا و حقوق بین المللی فدراسیون فوتبال هست. چرا؟ چون شما در یعنی کشوری که میزبان اصلا قانونا به همین دلیل باید میتونستن میزبانی رو ازش بگیرن. چرا شما وقتی که میزبان یک جام جهانی میشی شما ملزم هستید که کلیه امکانات امنیتی برای ورود این هوادارانی که میان، تیماشون که اونجا دارن شرکت میکنن میخوان بیان اونجا هواداری کنن بازیاشون رو ببینن، شما ملزم هستید که امنیت اینا رو تضمین بکنید. ولی امریکا نه فقط امنیت رو تضمین نمیکنه، حتی
از دادن ویزا برای اونا که بیان توی کشورش هم خودداری کرده. این نقض حقوق بشره، این نقض حقوق تبعیض نژادی در خود چیز فیفا و فدراسیون فوتبال جهانیه. ولی خب الان با این استانداردهای دوگانه ترامپ و دولتش و مماشات فدراسیون فوتبال از فیفا فدراسیون فوتبال جهانی و شخص اینفانتینو داره این کار انجام میشه تا حدودی. حالا خب آیا این به نظر شما محمود جان میتونه، ببخشید عذرخواهی میکنم، آیا این میتونه به عنوان یک رویه، ممکنه دیگه به هر حال وقتی ایشون این کارو کرد ممکنه تبدیل به یک رویه بشه برای سایر کشورها؟ الان اوضاع مکزیک و کانادا چطوره؟ و به هر حال اونها هم دو تا از کشورهایی هستن که میزبانی مشترک دارن. آیا اونها تبعیت میکنن از اون چی که ترامپ داره اعمال میکنه و به هر حال سیاست‌هایی که خودش داره تحمیل میکنه بر فیفا؟ در رابطه با کانادا که خود امریکا و شخص ترامپ با کارنی نخست وزیر کانادا درگیر و مشکلات اخلاقی پیدا کرده و به لحاظ سیاسی و نمیدونم نظامی هم دچار مشکل شدن، با هم دیگه قراردادها رو به هم زدن و خود به خود کانادا از خواسته های ترامپ حمایت نخواهد کرد و مسئله مهاجرین، ورود مهاجرین و هوادارا به کانادا به خود کانادا و در دست خود مسئولین کانادا خواهد بود، نه اونا. اگر میبینین یه همچین اتفاقی برای رئیس فدراسیون ایران در کانادا پیش اومد و یه همچین اتفاقی افتاد، اون به خاطر اون قانونی بود که خود دولت کانادا پارسال در رابطه با همون جنبش زن زندگی آزادی ورود افرادی که وابسته به اطلاعات و سازمان امنیتی ایران هستند به کانادا ممنوع کرده بود. حالا به نوعی یا به نامی میگن که فرض کن اگر کسی عضو سپاه باشه، در صورتی که ما خیلی دیدیم خیلی ها هستن عضو سپاه یا عضو رژیم یا حکومت بودن الان تو کانادا دارن زندگی میکنن، اونشو اصلا نمیشه. ولی در رابطه با مکزیک نه، مکزیک اتفاقا برخلاف این جریان و هیچ وقت هم نه اعلامیه داده و حمایت هم نکرده از این خواسته ترامپ. و بازم میگم اون قوانینی که در مکزیک انجام میشه به خود ریاست جمهوری اونجا و دولت اونجاست که اتفاقا رئیس جمهور مکزیک خودش مخالف این جریانات ممنوعیت مهاجرین و حتی در رابطه با مسائل سیاسی هم با ترامپ زاویه داره و هنوزم که در جریان درگیری‌های خصوصی هستن، مخصوصا بر سر جریانات بایکوت کردن و تحریم کردن کوبا که مکزیک گفته بوده نه من روابطم با کوبا ادامه میدم و حتی کشتی نفتی هم برای کوبا و کمک‌های اولیه هم برای کوبا و مسائل اقتصادی هم باشون داره انجام میده. ولی خب مسئله فوتبال و فیفا فعلا در دست اینفانتینو و میزبانی ترامپ در آمریکا و تمام مشکلات هم که مشخصا زیر سر ترامپ و زیر سر دولت آمریکا خواهد بود، نه مکزیک نه کانادا. بله بسیار عالی. حالا خیلی جالبه با این اوضاع و احوال ما شاهد یک جام جهانی بسیار متفاوت‌تر از جام جهانی‌های دیگر خواهیم بود، با توجه به اینکه شاید در جام جهانی‌های دیگری نقش دولت اون کشور تقریبا یه نقش تدارکاتچی بوده، یعنی شرایط رو فراهم می‌کرده، امنیت رو فراهم می‌کرده، اما در ایالات متحده آمریکا به گونه‌ای است که نه تنها نقش حالا میزبانی رو داره، نقش دخالت مستقیم در تصمیم گیری هایی داره که ما ممکنه شاهد یک جام جهانی بسیار بسیار متفاوت و در این حال سیاسی ترین جام جهانی دنیا باشیم تا این لحظه که بوش میاد. حدود یک ماه دیگه دوستان عزیز مونده تا مسابقات جام جهانی. من اگر حرفی دارید بفرمایید.
ببینید آیه سوری، در تایید گفتار شما، بله این فقط در امریکا امکان داره اتفاق بیفته و در ریاست جمهوری ترامپ و دولت ترامپ، وگرنه قبلا سال 1994 یکی از بهترین جام جهانی ها در امریکا اتفاق افتاد و هیچ وقت دخل تصرفی از طرف دولت امریکا با این مسئله نداشتن و خیلی کشورها اومدن و خیلی کشورها هم اصلا چیزی به نام ممنوعیت مهاجرین وجود نداشت. حالا اگر که مثلا اسپانسرین از امریکا الان بیشتر دارن این کار میکنن به خاطر اون اسپانسرها که همیشه هر جای هر کشوری انتخاب جام جهانی رو بخواد برگزار بشه، اسپانسرها اونجا هستن، چه تو امریکا باشه چه جای دیگه. ولی خب به دلیل کشور سرمایه‌داری، کشور بزرگی که اکثر سرمایه‌دارا شرکت‌های بزرگ یا اسپانسرشیپ‌های بزرگ درش هست، فعلا توی امریکا بازده مالی بیشتری برای فیفا خواهد داشت و این فقط در اینجا. ببینید شما بفرمایید آقای چیز آقای سپلاتر رئیس قبلی فیفا، خب این دقیقاً این محکوم کرده، گفته شما چجوری به یک کشوری که بعد از 50 سال مثل هایتی تونسته بیاد وارد فیفا بشه، وارد جام جهانی بشه، بیاد تو تورنمنت بازی بکنه، شما اجازه ورود هواداراش رو به اونجا نمیدی؟ چجوری شما میخواین میزبانی کلیه کشورهایی که تیم دارن اونجا باشید ولی تعدادی از کشورها اجازه نداشته باشن هواداراشون بیارن اونجا، یا حتی ورود اعضاشون با مشکل ویزا روبرو بشن؟ خب این در واقع نقض کنوانسیون های اعلامیه حقوق بشر هست، نقش کنوانسیون های فوتبال جهانی هست و به همین دلیل سپلاتر میگفتش که فیفا نباید اجازه میزبانی به آمریکا بده توی همچین شرایطی. ولی متاسفانه برگ برنده این جریان دست اینفانتینوه که اونم پوله، هم پول زیادی از اسپانسرشیپ هایی که در آمریکا هست نسبت به اسپانسرهایی که در افریقا بودن، نسبت به اسپانسرهایی که در بازی های کره یا جنوبی و ژاپن بودن یا در قطر بودن یا در برزیل. خب این پول بیشتری به فیفا، برای فیفا میاره و پول بیشتری هم دست خودشون و منفعت شخصی خودشون هست. اینجوریه که الان تصمیم گیرنده آقای اینفانتینیو و ترامپ شده و میزبانی در دست این دوتا قرار گرفته. حالا مامور جان، یکی از اون مسائلی که خیلی نگران کننده از قیمت تعیین شده برای بلیط‌ها و ورودی‌ها است که اینها مشخص کردن که تا سقف چند هزار دلار برای هر بلیتی، حالا بازی‌های فینال و شاید بازی‌های ابتدایی، حالا من خوندم بازی نروژ و سنگال 2000 دلار فکر می‌کنم برای هر نفری گذاشتن. این خیلی وحشتناک میتونه باشه. حالا با این تفاصیل چه کسانی میتونن برای این بازی‌ها رو ببینن؟ آیا مردم عادی یا یک جوون علاقه‌مند به فوتبال قادر هست وارد ورزشگاه‌ها بشه؟ یا مثلا فرض کنید اگر قرار شد جمهوری اسلامی ورود پیدا بکنه، تیم ملی ایران ورود پیدا کنه به جام جهانی، آیا میتونه هواداران خودش رو بیاد مثلا پرچم بده و برای اینا بلیط بگیره و وارد ورزشگاه‌ها بکنه؟ این قیمت گذاری سر بلیط ها اونجا به نظر شما چه تبعاتی داشته و افکار عمومی با این مسئله چگونه برخورد کردن؟ خب آقای سوری، تو همون برنامه‌های 100 روزه ترامپ اومد اعلام کرد، میگفت که گرین کارت یا گولد کارت، کارت طلایی ایمیگریشن به کسانی میده که بتونن 2 میلیون دلار پول بدن و اقامت امریکا رو بخرن. خب این از برنامه‌های ترامپ بود. حالا مسئله بلیط‌های جام جهانی هم احتمالاً همینه. خب خود ترامپ فکر میکنه که فقط این پولدارا و میلیونرها باید بیان برن تو استادیوم‌ها بشینن، اون نفسش از جای گرم بلند میشه و اون همش دنبال درآوردن پول بیشتره. کار این نداره که
90% از کسانی که به فوتبال علاقمند بودن در سطح سر جهان از قشر کم درآمد جامعه جهانی هستن. در امریکا هم همچین جامعه‌ای وجود داره، نه اینکه نداره. اینجا هم اون قشر متوسط بیشتر و به پایین پیرو این فوتبال هستن و عاشق این فوتبال هستن و به استادیوم ها میرن. ولی خب این دیگه این فیفاست که باید ببینیم در خدمت ترامپ یا در خدمت جامعه جهانی فوتبال دوست هست. خب دیگه به هر حال اون چیزی که مشخص است، قیمت بلیط ها رو اینا مشخص کردن و قیمت هایی گذاشتن که فکر نکنم دیگه یک آدم عادی و معمولی یا یک فردی که به هر حال حقوق بگیر کارگری میکنه یا کارمندی داره و حقوق ماهیانه بگیره، بیاد مثلا فرض کنید 3000 4000 دلار در ماه درآمدش هست، بیاد برای یک بلیط 2000 دلار بده. من فکر نکنم کسی توان رفتن به استادیوم ها رو داشته باشه مگر همون افراد خاص و اون شرط بندهایی که شرط های میلیون دلاری میبندند و سر این بازی ها و برای سودهای کلانی رو به جیب میزنن شرکت ها و کمپانی های مختلفی که میان محصولات خودشون رو تبلیغ بکنن و به نوعی، حالا گرچه ما اعتقادمون هم بر اینه که برای هر چیزی، برای هر رشد و توسعه نیاز به صنعتی شدن و پول آوردن در اون بخش به هر حال بستگی داره که چقدر بتونی پول بیاری، چقدر میتونی اونجا اون رو تبدیل به یک صنعت بکنه. امروز خب به هر حال صنعت فوتبال یه درآمدزایی بسیار زیادی رو برای کشورهای مختلف داشته، اما این رو همونطور که شما اشاره کردید نبایستی ازش غافل بود که همین فوتبالیستایی که این صنعت رو دارن به وجود میان از یک بستر بسیار فقیری رشد کردن و این گونه بالا اومدن و بایستی این دیدگاه وجود داشته باشه که اینها رو به نوعی به صورت شایسته دید، ولی متاسفانه همچین چیزی ما شاهدش هستیم که دیده نمیشه. حالا نکته دیگر محمود جان، خیلی در رابطه با بحث تدارکات تیم ملی فوتبال صحبت میشه، اینکه هیچ کشوری حاضر نیست با تیم فوتبال ما بازی بکنه و شما اگر شنیده بودید مثلا صحبت از نمیدونم نیجریه شد نشد، لهستان شد که نشد، اسپانیا شد نشد، حتی تو ترکیه هم اینا رفتن اونجا هم یکی دوتا تیم درجه 2 و درجه 3 هم با اینا بازی نکردن و اینا ناچار هم با خودشون بازی بکنن. آیا این هم دلیلش برمیگرده به فشارهای همین مثلا امثال ترامپ و اینها، یا اینکه به هر حال سیاست‌هایی که در خود جمهوری اسلامی هست باعث شده که امروز هیچ کشوری حاضر نباشه با تیم ایران بازی بکنه؟ خب این دو طرفه هست. خب یکی این که همین جریان تحریم ها از قبل چندین سال اینا تحریم شدن دیگه، پولاشون بلوکه شده بوده توی فیفا و اینور و باشگاه و خیلی جای دیگه کلا. خب فیفا هم در کنار اقشار جامعه جهانی در قشرهای دیگه، فیفا هم این مسئولیت رو داره که در کنار بقیه قانونگذاران جامعه جهانی حرکت کنه و اگر بایکوت کردن اونا هم بایکوت میکنن دیگه. یه طرف قضیه اینه که ولی یه طرف هم خود عملکرد حکومت ایرانه که در این سالها چه کارهای انجام داده در داخل کشورش که مردم دنیا متنفر شده بودن از اعدام ها و از زندان ها، از کشتار، شکنجه، امثال هم. حالا این جنگ 40 روزه یا 50 روزه گذشته جدیده، ولی قبل از اون شما در جریان زن زندگی آزادی و قبلتر و از سال 60 به این بر ببینید عملکرد یک حکومت، عملکرد یک رژیم یا سیستم باعث تنفر جهانی شده بود و الان هم هست. الان اگر میبینیم مسئله برگشته و مردم اکثرا
در واقع مخالف امریکا دارن حرکت میکنن، نه در تبرئه ایران به خاطر خوب بودن ایرانه، نه به خاطری که امریکا بدتر از ایران شده، امریکا تجاوز کرده و امریکا نه فقط برای ایران در 250 سال عمرش سالهای سال بیش از بر اساس گفته‌های خود بازنشسته‌های پنتاگون و سازمان سیاه که گفتن، میگن در این چندین ساله چند دهه که امریکا به وجود اومده، شاید چیزی حدود 30 میلیون نفر در سرتاسر جهان اینا کشتن به خاطر منافع خودشون. و اگر میبینید امروز مردم طرفداری از مردم ایران میکنن، همین مردم طرفداری از جانباخته ها یا ظلم و ستم ها یا بمبارون هایی که بر علیه غزه، لبنان، اتیوپی دیگه، سومالی، لیبی و هر جای دیگه هم انجام شده بود، مردم دنیا حمایت کردن از اونها و بر علیه امریکا شعار میدادن، همیشه تظاهرات میشده. امروز هم همینه. نه اینکه مردم دنیا مثلا فرض کن ایرانو آری از نقض حقوق بشر بدونن و بیان، نه، فقط به دلیلی که امریکا بیشتر این کار داره میکنه و سالهای سال بر مردم حکمرانی کرده و قتل و کشتار. خودش یکی از بزرگترین تروریست دنیا خود امریکا بوده، وگرنه چی کار داره بره ویتنام رو بمبارون کنه؟ چی کار داره بره آنگولا رو بمبارون کنه؟ اینه که مردم اینجوری هم. و شاید اگر در همین امروز، اگر امسال مسابقه بین ایران، به جایی که مثلا ونزوئلا بخواست، نیوزلند بخواست روبروی ایران بازی میکرد، یا مصر یا بلژیک، اگر تیم آمریکا بود، من به شما قول شرف میدم که 90% مردم دنیا برای ایران دست میزدن و هورا میکشیدن و به دلشون میخواست ایران مثلا امریکا رو ببره، نه امریکا. کما اینکه در سال 1998 بازی جام جهانی که به ایران و آمریکا بود، اکثریت یعنی 90% مردم دنیا خوشحال بودن از اینکه ایران امریکا رو 2-1 برده بود. این فقط ارتباط انسان و انسانه، نه ارتباط انسان با دولت ها. وگرنه دولت ها که کاری برای مردم ایران نکردن. دقیقا همینطوره. و من اونجا بالا از این قضایه بگذاریم. صحبت از غزه هم کردید، صحبت از فلسطین به میان اومد و ما در 3 روز پیش بود دیگه، فکر میکنم، بازی رئال مادرید و بارسلون در بارسلونا برگزار شد و بارسلونا 2-0 رئال مادرید رو برد و 3 هفته قبل از پایان مسابقات لالیگا به قهرمانی رسید. و بعد از اونم شاهد حضور بازیکنان با اتوبوسی بودیم که در بین مردم اومدن جشن و پایکوبی کردند و مردم هم یک استقبال بی‌نظیری از تیم خودشون داشتن و خیلی عجیب بود. حالا به هر حال حال و هوایی که توی اسپانیا وجود داره در رابطه با فوتبال خیلی حال و هوای خاصی است. اولا میخوایم در رابطه با بارسلون یک کمی صحبت بکنیم و اون اقدامی که یامال انجام داد و پرچم فلسطین رو برد بالا، اون چه پیامی میتونه داشته باشه برای دنیا و به هر حال خود مردم اینجا. یه جورایی من فکر میکنم توی اسپانیا قالب مردم یک جوری نگاهشون به موضوع فلسطین یک نگاه خاص و واقعا انسانیه و به نوعی بسیار بسیار دنبال این هستن که مردم فلسطین بالاخره یه روزی شاهد یک کشور مستقل باشن. حالا من حیث المجموع اولا بگید در رابطه با خود فوتبال در اسپانیا و حالا قهرمانی بارسلون و این حرکتی که یامال انجام داد. خب ببین، بارسلون و رئال مادرید یکی از پرقدرت‌ترین و قدیمی‌ترین و پرجام‌ترین
یعنی بیشترین جام جهانی رو، جام باشگاه‌های دنیا رو دست اینا گرفتن. اینا هستن در تمام دنیا. بارسلون و رئال از بهتریناست و بیشترین هوادارهای دنیا رو داره. طبیعتا وقتی که بارسلون، ببین فوتبال مخصوصا نام بارسلون و رئال در اسپانیا یعنی مذهب، یعنی تولد، یعنی مرگ، یعنی مردم اونجا با این فوتبال، مخصوصا زمانی که الکلاسیکو، وقتی که بازی بین بارسلون و رئال باشه، یعنی طرفدار تیم رئال یا طرفدار بارسلون حاضره جامو ببازه، لیگو از همه گل بخوره، ولی مثلا بارسلون رئال ببره یا رئال بگه بارسلون رو ببره. یعنی اینقدر اینها به این دوتا تیم وابسته و چیز هستن دیگه، علاقه‌مند هستن. به لحاظ فوتبالی هم که دیگه الان هرچند که بیشترین سوپر استارهای دنیا در این دوتا تیم دارن بازی میکنن، ولی آکادمی بارسلون یک چیز مشهور و معروفه که خیلی از بازیکناشون از همین تیم‌های پایه میارن. حالا بگذاریم از اینکه بازیکنان از کشورهای دیگه هم میارن، میخرن و میارن، ولی خب بالاخره اکثریت یا بیشترین و بهترین آکادمی فوتبال به لحاظ دانش فوتبال در بارسلون هست و همینجور در رئال. در رابطه با مسئله عملکرد یامال و پرچم فلسطین، بخشی از جامعه فوتبال، جامعه جهانی فوتبال و ورزشکارها، فوتبالیستا اینو درک کردن و یک ترند شده، یک مد شده. مد که چه هست؟ یه واقعیتی شده که فلسفه‌ای شده که ورزشکارها وقتی که به جاهای بالا میرسن، تریبون‌های خیلی مهمی دستشون میرسه، بتونن صدای مردم بی صدا باشن، صدای مردمی باشن که توانایی گفتار، توانایی رسوندن صدای خودشون به مردم دنیا و جامعه بین‌المللی نداشته باشن. یامال یکی از اوناست. ما در کنار یامال پپ گواردیولا هم داریم که هم بازیکن بارسلون بوده، هم مربی بارسلون بوده، هم اسپانیاییه و هم همیشه طرفدار مردم زیر ستم بوده، همیشه طرفداری از فلسطین کرده، همیشه طرفداری از لبنان کرده، طرفداری از مردم تحت ستم کشورهای آفریقایی یا آمریکای جنوبی کرده. همینجور داریم مربی قبلی تیم تیم لیورپول که یورگن کلوپ بود که آلمانیه، اونم دقیقا همین حرکت رو میکنه و خیلی از بازیکنهای دیگه هستن که این کار کردن. ما حتی همین رونالدویی که الان در عربستان هم بازی میکنه، ما بارها و بارها دیدیم که در برابر جریانات اسرائیلی حاضر نشده باشون مسابقه کنه، حاضر نشده به کشورشون بره و بارها پرچم فلسطین انداخته کردنش و پرچم خود مملکت فلسطین، نه فقط شال و عباشو انداخته کردنش و گفته من یک فلسطینی هستم. این همچین بازیکن‌ها هست و همیشه ما مردم ایران همیشه توقع داشتیم که فوتبالیستای ایران، ورزشکارای ایران. خب حالا محمود جان ببینید، ما الان من یه نکته میخواستم به همینجا برسم. ببینید چرا همین حرکتی که مثلا یامال یا رونالدو یا دیگران انجام میدن یا پپ گواردیولا به نوعی انجام میدن، اگر همین حرکت در درون کشور انجام بگیره خیلی به دل نمیچسبه. این تفاوت رو شما در کجا میبینید؟ در عملکرد حکومت که حاکم بر جامعه است. بله، یعنی به نوعی ریاست. این کار ریاکاریه، حقوق بازیه. دقیقاً این کار اونجا بفرمایید توضیح بدید. ولی من یه سوال دارم. حالا اگر همین بازیکن‌ها بیان، فرض کن یک پرچم این بر اسرائیل رو بندازن دور گردنشون، یا بیان پرچم امریکا بندازن، یا پرچم طرفداران این قبیله‌های خاص و شخص خاصی در خارج کشور باشن بذارن گردنشون، اینو شما چه قلمداد می‌کنید؟ یعنی این هم یه چیزی مثل اون میشه. ولی اگر می‌بینیم مردم غزه
و اگر میبینیم یامال یا بقیه میان طرفداری میکنن از مردم غزه، چرا؟ چون بمبارون توسط اسرائیل و آمریکا و مردم فلسطین و غزه و امثال ها دیدن، نابرابری عدالت بین المللی رو دارن میبینن. وگرنه اگر جامعه یا حقوق بشر میومد دخالت میکرد، اجازه نمیداد که اسرائیل بتونه این همه مردم رو بکشه، کاری هم نداشته باشه. و اگر کسی در آلمان یا در ایتالیا یا در فرانسه بگه که اسرائیل نباید کار کنه، به جرم یهود ستیزی بگیرن بنادنش زندان. چرا؟ ولی در رابطه با ایران گفتم که عملکرد حکومت ما در این 40 چند ساله خوب نبوده نسبت به مردم و در جامعه جهانی این حرکت نفی شده، مردود شناخته شده و مردم ایران هم قبول ندارن که بیان بگن آقا من میخوام به عنوان ورزشکار پرچم جمهوری اسلامی دست بگیرم و برام بگم من مینم. خب طبیعتا میگه خب تو طرفدار همین قتل و کشتار هستی. اینه الان که مسئله در مورد ایران و جمعیت ورزشکار یا ورزش در ایران کاملا متفاوت نسبت به کشورهای دیگه. بسیار عالی. حالا به نوعی یه جوری باید بگیم که ریاکاری، تزویر، دروغ و منفعت فردی، ببینید اینکه طرفداری از حقوق انسان ها بکنه. بله بفرمایید. با پوزش واقعا ازتون معذرت میخوام این حرف رو دارم. ما همین ورزشکارهای ایرانی که تک ستاره بودن در ایران الان اومدن تو خارج کشور هم دارن همین کار میکنن که قبلا با رژیم جمهوری اسلامی میکردن. یعنی اینا هم همونن، خود به خود یک فرهنگ ناجوری، یک فرهنگ با یک وسیله ناجور درشون به وجود اومده، دارن ترویج میدن. یکی میاد بلند میشه با عدم داشتن، بدون داشتن یک ذره سواد سیاسی یا یک ذره سواد معمولی مدرسه، دیپلم دانشگاهی، یاد یه پرچم دست میگیره و تمام 80 میلیون ایرانی رو به باد فحش میکشه. بله. اینجاست که من میگم همون چیزی که شما اشاره کردین، ریاکاری و تظاهر، نه دانش، نه اخلاق، نه معنویت، متاسفانه در ورزش ایران و ورزشکاران فعلا. حالا من این رو ببینید جناب ابراهیم زاده عزیز، ببین خیلی نکته ریزی اینجا نهفته است و اونم اینه که شما مثلا فرض کنید آقا ما برای یک موضوع انسانی در هر جای دنیا میبایستی عکس‌العمل انسانی نشون بدیم. وقتی میگیم آقا مثلا فرض کنید یک عکس‌العمل انسانی رو از یامال میبینیم یا از گاردیولا میبینیم یا از دیگران میبینیم و به نوعی یا رونالدو میبینیم، این عکس‌العملی است که نسبت به اون جنایتی که در غزه داره صورت میگیره و اون کشتار عظیمی که اونجا اتفاق افتاده و اینها هیچ سود و منفعتی از این کار خودشون نمیبرن. یعنی هیچی به جیب اینا داده نمیشه، شاید ممکنه خیلی هم براشون محدودیت هایی هم به وجود بیاد. حالا در کنار این در ایران ما میبینیم که اینها به واسطه فرض کنید حمایت از مردم فلسطینی غزه یا ظلمی که اونجا شده، حالا میان این تظاهر به طرفداری رو انجام میدن و از قبل اون سودهای کلان، قراردادهای کلان، رانتهای کلانی رو به جیب میزنن. اگر دلسوزی واقعا برای بشریت هست، امروز در زندانهای ایران چه خبر هست؟ ما روزی نیست که خبر اعدام چند نفر رو، چند جوان رو، هم از ورزشکار و غیر ورزشکارش رو نشنویم. چرا اینها در برابر این جنایت انسانی سکوت میکنن؟ یک. دوم، در همین دیما چند هزار انسان بالاخره زخمی شدن، کشته شدن، از بین رفتن. چرا اینها در برابر این جنایتی که علیه بشریت صورت گرفت سکوت کردن؟ الان 70 روز 75 روز اینترنت قطعه، تمام دنیا این رو به عنوان نقض فاحش حقوق بشر میدونن.
اینها خودشون رفتن خط سفید گرفتن، اینترنت دارن و مردم ایران محروم از اینن. خب این دوگانگی و این تزویر و این کلک بازی هایی که اینها در میارن، قاعدتا اینجا حمایتی که از مردم فلسطین میکنن به چشم و دل کسی نمی نشینه و قطعا این باعث حتی یه جوری رویگردانی عامه مردم نسبت به ظلمی که در اون منطقه در فلسطین میشه شده و شاید امروز میبینیم برخی از مردم یه جورایی عکس العمل نشون میدن نسبت به ظلمی که در صورت میگیره. میگم بالاخره حالا چون این عده خاص به نوعی دارن طرفداری میکنن، ما هم یه جوری میخوایم خلاف این عده خاص راندخار متظاهر دروغگو وایستیم. و همچنین صحبت‌های پایانی شما رو ما میخوایم اختصاص بدیم به همین موضوع اعدام ها، زندانیان. میبینیم شرایط بسیار نگران کننده تو ایران و هر روز هم شاهد این جنایات بسیار بزرگ علیه جوانان ایران هستیم. میشنویم با هم. آی سوری، الان 47 ساله این جنگ که میگم کشتار منظورمه، این کشتار و این زندان و این شکنجه و اینا در ایران وجود داره و متاسفانه خیلی از کسانی که مدعی بودن که انقلابیگری رو پیشه کردن یا پیشه کرده بودن، بیشتر از این که در یک حرکت مثبت بتونن جلو اعدام ها رو بگیرن، بتونن جلو زندان ها و شکنجه ها رو بگیرن، در پی گرفتن قدرت رهبری و قدرت نمیدونم خودمحوری بودن و متاسفانه تا به حال هیچ نتیجه نگرفتن و مردم ایران تو این چندین ساله زیر بال ظلم، زیر شکنجه، زیر زندان همینجور دارن مبارزه میکنن و دارن فدا میکنن و متاسفانه هنوز که هنوزه این چند قشری که در جامعه ایران وجود دارن، مخصوصا اون اقشاری که در خارج از کشور دارن زندگی میکنن، منفعت خودشون و جایگاه خصوصی خودشونو بر خواسته های مردم، بر منفعت مردم ترجیح دادن و به این دلیله که متاسفانه هنوز که هنوزه، قبل از جنگ، در جنگ و بعد از جنگ، مردم ایران دارن شکنجه و زندان و اعدام میشن و تا زمانی که مردم ایران، خود ایران، من داخلی میگم، دستم از مردم خارج کشور بریدم، شخص من، چون چیزی که بر من ثابت شد یا با منی یا بر منی و این فلسفه این آقایون اینوریه. متاسفانه هیچ کمکی به مردم ایران و زندانیان نکردن و تو این تمام این مدت یک بار نشده بود که بتونن در دفاع از زندانیان، در دفاع از اونایی که دارن اعدام میشن حرکت کنن، چه به لحاظ سیاسی چه به لحاظ اقتصادی. این همه کارگرای شرکت نفت، کارگرای راننده های کامیون ها، کارگرای صنعتی ها، مگه نه اومدن شعار دادن، اعتصاب کردن؟ چه کمکی شد؟ آیا این پولایی که از اسرائیل و امریکا میرفت به حساب خصوصی این آقایون یا این اپوزیسیون ها، آیا به دست مردم ایران میرسید که کمکی باشه با حالشون؟ نه. بله. و متاسفانه اینا دارن یک کلاهی برای خودشون دارن از این جریان میسازن و وای به روز و حال مردم ایران که به امید اینا نشستن. بله، امیدوارم از از مردم ایران در داخل ایران، از همین عزیزانی که در زندان ها هستن و در دانشگاه ها هستن، بتونن یک اپوزیسیونی تشکیل بدن و بتونن به نوعی تغییر و تحولات در این مملکت وجود بیارن که این واژه اعدام و قتل و کشتار زندان از جامعه ایران رخت بربندد. بله، در تکمیل صحبت‌های شما یه نکته‌ای رو عرض می‌کنم و سخن پایانی اگر دوستان وقت تموم شده به من میگم، ولی من سریع میگم. همونطور که جمهوری اسلامی میگه جنگ و تحریم برای ما نعمت و فرصته، این ورم
برای برخی از این آقایونی که به هر حال ما میبینیم کیسه دوختن، جمهوری اسلامی برای اینها نعمت و فرصته برای پر کردن جیبهای خودشون. به امید پیروزی حق بر باطل و به امید روزهای خوش برای مردم ایران. یا حق، خداحافظ.